so we're back for the final segment on Elihu's speech to Job. خب به آخرین بخش از صحبت‌های الیهو با ایوب رسیدیم. What do you notice about this pattern in Elihu's speech? در صحبت‌ها و سخنان الیهو چه الگویی رو مشاهده می‌کنید؟ You remember we talked about the pattern where Job spoke and then a friend spoke and then Job responded and then the next friend. That was the cycle, the pattern we saw before. یادتون میاد در باب 3 به بعد وقتی که ایوب و دوستانش آغاز به سخن گفتن میکنن گفتیم یک الگویی وجود داره. ایوب صحبت میکنه، دوستانش پاسخ میدن، دوباره ایوب صحبت میکنه، دوباره اونها جواب میدن. What's missing in this pattern? در این الگو چه چیزی از قلم افتاده؟ Elihu has had two speeches. تا الان 2 تا سخنرانی داشته الیهو. But Job has remained silent. ولی ایوب ساکت باقی مونده. Why do you think that is? چرا فکر میکنید اینطور هست؟ Maybe it's because Elihu is right. شاید چون به این دلیل که الیهو درست میگه، حق با اونه. And I think it's because Elihu is focusing on Job's heart, not in chapters 1 and 2, but in chapters 3 through 31. و یا شاید به این دلیل هست که تمرکز صحبت‌های الیهو بر قلب ایوب هست، نه قلب ایوب در باب‌های 1 و 2، بلکه قلب ایوب از باب 3 تا 31. So let's look at some of the things Elihu says in this chapter. Let's read verses 5 through 7. خب حالا میخوام آیات 5 و 6 از باب 36 رو بخونم. به یقین خدا قادر است اما کسی را تحقیر نمی کند. او در نیروی فهم قادر است. شریر را زنده نگاه نمی دارد و داد ستمدیدگان را می دهد. Okay, so these are the kinds of things that we have heard from Job. God is neglecting the righteous, he ignores the wicked. اینها اون قبیلون دست صحبت هایی هست که ما در حرفای ایوب شنیدیم. خدا تحقیر میکنه، خدا عادل رو عدالت نمیده، شریران پیروزمندانه هستن. And so this is kind of more of the same. It's more of Elihu providing correction to Job. پس دوباره میبینیم که همچنان الیهو داره تصحیح میکنه صحبت‌ها و حرف‌های ایوب. But you know, part of the reason we talked about this, God allows suffering so people will hear from God and know who God is and will come to him. این رو گفتیم پیشتر که یکی از دلایل رنج‌ها و اهداف این رنج‌ها در زندگی ما این هست که مردم از خدا بشنون و به سمت خدا برگردن و توبه کنن. In other words, God's use of suffering is motivated by compassion and not motivated out of anger or wrath. پس به زبان دیگه میتونیم بگیم که انگیزه خدا که رنج‌ها رو اجازه میده برای انسان‌ها اتفاق بیفته شفقت و محبت و مهربانیشه. انگیزه خدا از خشم نمیاد در رنج‌های ما. And so that's really what he's talking about in all of that, those first 12 verses is offering opportunities for people to respond to God. و همینطور که در اون آیات پیشین هم گفتیم این رنج‌ها فرصتی رو به مردم ارائه میکنن که برگردن و این قربانی که به انسان بخشیده شده برای آمرزش و از بین رفتن مشکل گناه رو بپذیرن. Now let's look at verses 13 through 15. حالا آیات 13 تا 15 رو میخونم. آنان که دل خدا نشناس دارند خشم را ذخیره میکنند و چون ایشان را در بند مینهند فریاد کمک سر نمیدهند. در عنفوان جوانی میمیرند و در میان روسبی مردان معابد عمرشان را تلف میکنند. اما ستمدیدگان را خدا در ستمدیدگیشان نجات میبخشد و گوش ایشان را به وسیله مصیبت ها میگشاید. You know, suffering can affirm what is already in the heart.
رنج ها میتونن تایید بکنن که چه چیزی همکنون در قلب ما هست. In other words, you can tell who really falls after God because those who suffer will turn to God for maybe repentance or maybe to understand what God is trying to teach them. چرا که رنج ها به کسانی که در رنج و سختی هستن این فرصت رو میده که آیا برمیگردن به سمت خدا برای توبه، برای اینکه خدا رو بیشتر بشناسن و متوجه بشن تعلیمی که خدا بهشون در این رنج ها میخواد بده چیست. But others, when they suffer, they become stronger in their bitterness and anger before God. اما گروهی هم هستن وقتی که رنج میکشن و با رنج ها روبرو میشن در تلخی و سختی خودشون نسبت به خدا محکمتر و استوارتر میشن. In some respects, this is hell. I mean, this is a glimpse or a picture of what hell, eternal hell is. به نوعی میتونیم بگیم این تصویر یا گوشه سرنخی از این تصویر ابدی جهنم هست. You know, we have this idea that when people that are in hell, that they go to hell and then they want to repent, they want to come to God. But that's not really what the Bible says about hell. بعضی وقتا ما چنین طرز فکری داریم که کسانی هستن که به جهنم میرن ولی توی جهنم به این نتیجه میرسن که ما باید توبه کنیم، برگردیم نزد خدا. کتاب مقدس چنین چیزی رو تعلیم نمیده. Hell is this eternal suffering that's almost like a cycle. They suffer and the suffering doesn't draw them to God. It makes them more angry toward God, which brings on more suffering, which brings on more bitterness, which brings on more suffering. And there's this kind of endless eternal cycle of hatred before God. در حقیقت تعریف کتاب مقدس از مکانی به نام جهنم این هست: جایی که مردم در اون رنج میکشن و به خاطر رنجی که میکشن با خدا تلخ میشن و بر ضد خدا به جای اینکه نزدیک باشن فاصله میگیرن. و این مثل یک چرخه، چون بیشتر فاصله میگیرن و با خدا تلخ میشن رنج بیشتر و هرچی رنج بیشتر فاصله و تلخی بیشتر و این در ابدیت دائما این چرخه بهش افزوده میشه. You know, one of the great Bible stories that is a good example of this is Lazarus and the rich man. یکی از بهترین نمونه‌های کتاب مقدس، داستان‌های کتاب مقدس که این طرز فکر رو تایید میکنه یا توضیح میده، داستان ایلعازر و مرد ثروتمند در انجیل هست. You know, Lazarus goes to heaven and the rich man goes to hell. ایلعازر به ملکوت خدا، پادشاهی خدا رفت و این مرد ثروتمند به جهنم رفت. And they have this conversation, the rich man and Abraham. و این مرد ثروتمند و ابراهیم این صحبت رو با هم And they talk about a lot of things, but never does the rich man say, yeah, I treated him badly, I did wrong, I repent, He doesn't say any of those things that we would expect a person in that situation to say. خیلی صحبت‌ها بینشون در اون داستان رد و بدل میشه، اما در هیچ قسمت و هیچ جایی از این داستان این مرد ثروتمند به ابراهیم نمیگه بله شما درست میگید، من رفتار خیلی زشتی با ایلعازر داشتم، خیلی بد با او زندگی و رفتار کردم، پس توبه میکنم و برمیگردم از رفتار. In fact, the rich man is still treating Lazarus like a slave. He tells Abraham, send Lazarus over here and dip his finger in water and cool my tongue. So his heart hasn't changed. All he wants is relief, not relationship. حتی در این داستان میبینیم که این مرد ثروتمند در جهنم هم ایلعازری رو که در بهشت و پادشاهی خدا هست مثل یک برده میبینه. به ابراهیم میگه ایلعازر رو اینجا بفرست تا با نوک انگشتش قطره آبی به لبان من بگذاره و تشنگی من برطرف بشه. قلبش عوض نشده. حتی در جهنم رنجی که اونجا میکشه باعث تغییرش نمیشه. رابطه نمیخواد، رهایی میخواد. And so this is the path, this is what Elihu says to Job, is he says, look, this is the path you're going down. الیهو به ایوب این رو میگه تو داری از این جاده پایین میری، در این مسیر قرار داری. Yes, Job, you're a godly man. Yes, chapters 1 and 2, you're a great man. بله ایوب درست میگی، تو مرد خدا ترسی هستی. بابهای 1
و 2 مرد عالی هست. But in chapters 3 through 31, we see in you a pride and arrogance that's taking you down a path that could be very bad for you. اما از باب 3 تا باب 31 که من نشسته بودم اینجا، شخصی رو دیدم در زندگیش تکبر و غرور و شکی وجود داره، در مسیری داره پایین میره که خیلی برای او بد تموم خواهد شد. It's not just how faith is not just how you start. Faith is how you start and finish. ایمان به این مفهوم نیست که شما چطور آغاز میکنید. تعریف ایمان این هست که کجا و چطور آغاز کردید و چطور تموم میکنید. And there's a whole teaching segment that we'll have to address later on security of faith and lasting to the end. خود این مبحثی که الان خدمت شما عرض کردم یک تعلیم کامل و طولانی داره که در آینده به امید خدا تقدیم شما عزیزان میشه تحت عنوان امنیت نجات ما و اینکه چطور در اون ایمان ما باید پیش بریم. But let's contrast just a moment. Let's think about Solomon. King Solomon had a great start, right? He had a wonderful start with God, but he finished poorly. ولی بیایید این رو در تضاد با یکی از اشخاص کتاب مقدس به نام سلیمان قرار بدیم. پادشاه سلیمان که به شکل عالی با خدا شروع کرد ولی افتضاح تموم کرد. Let me ask you a question. یه سوال از شما بپرسم. What if God, in his sovereign wisdom, sees Job's first 100 years as a faithful follower, but because of his pride that we're seeing in these chapters, what if that pride leads him down a path the next 100 years that causes him to lose his soul? چطور میشه اگر ما اینطور فکر کنیم خدا وقتی به ایوب نگاه میکنه در 100 سال اول زندگیش مرد عادل و پارسایی رو میبینه ولی به خاطر این رنج ها در 100 سال بعدی زندگی او در مسیری قرار گرفته از جاده‌ای پایین میره که جانش رو از دست خواهد داد اگر همینطور ادامه بده. I mean, we get to the last verses of chapter 42, the last part of the verse, and Job kind of lives out his faith well to the end. وقتی به آخر این داستان میرسیم در انتهای آخرین آیه میگه و ایمان خودش رو درست زندگی و ادامه داد. But what if the point of chapters 3 through 31 is this? If God doesn't intervene, then Job doesn't have a happy ending eternally with God. بنابراین باب‌های 3 تا 31 این پیغام رو برای ما شنوندگان داره. اگر خدا در حاکمیت خودش دخالت نمی‌کرد در داستان ایوب، این پایان خوش پایانی نبود که مسیری که ایوب میرفت انتظارش رو میکشید، بلکه خدا وارد شد و مسیر ایوب تغییر کرد. Isn't God showing compassion by allowing Job to suffer now so that he doesn't suffer in eternity later? آیا این شفقت خدا را نشون نمیده که خدا اجازه میده ایوب امروز موقتاً رنج بکشه تا او را از رنج ابدی رهایی ببخشه؟ And so Elihu is saying to Job, verses 16 through 23 is, Job, don't make the same mistakes as the wicked. و الیهو داره به ایوب همین رو میگه در این آیات که ایوب دوباره اون اشتباه رو تکرار نکن، بر نگرد اون جاده قدیم. Let's look at verses 24 through 28. از آیات 24 تا 28 رو میخونم. به یاد دار که کارهای او را تمجید نمایی، کارهایی که مردمان در وصف آنها سراییدند. تمامی بشر آنها را دیدند و آدمیان از دور بر آنها می نگرند. اینک خدا متعال است و ما او را نمی شناسیم. شمار سالهای او را کاوش نتوان کرد. قطرات آب را بالا می کشد و از بخار آنها باران می چکد که ابرها آنها را فرو می بارند و به فراوانی بر آدمیان فرو می ریزند. So the foundation of Elihu's argument here is God's greatness deserves worship no matter what suffering you face.
بنابراین نکته مرکزی این مبحث و مباحثه الیهو با ایوب در این آیات که خونده شد این هست که خدا لایق سراییده شدن و پرستیده شدن هست. مهم نیستش که در چه شرایطی و چه رنج‌هایی هستی، عظمت او شایسته این هست که پرستیده باشی. And it is the kind of argument that God's going to use with Job in the next few chapters. و تقریبا میشه گفت این صحبت‌ها به همون شکل حرفایی هست که خدا به ایوب خواهد زد در آیات پیش رو. I want you to observe verses 30 through 33. Let's read those together. آیات 30 و 31 رو با هم دیگه بخونیم. اینک برق خود را به اطراف خیش میپراکند و اعماق دریا را میپوشاند، زیرا به واسطه اینها قومها را اداره میکند و آدمی به فراوانی رزق میبخشد. If you remember, part of the suffering of Job came from lightning, right? That was part of the suffering that Job experiences. I think it was his cattle that were destroyed by lightning. اگر به خاطر داشته باشید قسمتی از رنج‌های زندگی ایوب به خاطر رعد و برق بود که خیلی از دارایی او را آسیب رسوند. Elihu is not afraid to give God responsibility for Job's suffering. الیهو نمی‌ترسه از این که مسئولیت رنج‌های ایوب رو به خدا بسپاره. God doesn't need to be defended. Elihu doesn't have to make up 3 reasons why Job should not be angry with God. God doesn't need that. خدا احتیاج نداره که ما از او دفاع بکنیم. الیهو هم این کار نمیکنه. 3 تا دلیل به ایوب نمیگه که به این دلایل تو حق نداری خدا رو محکوم کنی و بگی باعث و بانی رنج‌های من اوست. The 3 friends, they blame Job for the destruction of his children, destruction of his property. But Elihu really gives God the responsibility. 3 دوست ایوب خود ایوب رو مسئول میدونستن برای از دست دادن بچه‌هاش، دارایی‌هاش، همه چیز. میگفتن تو و گناه زندگی تو مسئول هستید. الیهو ولی مسئولیت اینها رو به خدا میده. So Job's children did not die because of Job's sin or no sin. پس فرزندان ایوب به خاطر گناهان ایوب و یا گناه نکردن ایوب کشته نشد. His possessions were not destroyed because of Job's sin or not sin. جایگاه ایوب به خاطر گناهانش و یا بیگناه بودنش از بین نرفت. God has the right to all of Job's family and possessions to do whatever God's purposes is. خدا حق داره به عنوان خالق بر خود ایوب جایگاه و خانوادهش که هر آنچه را که فکر میکنه درست ترین هست با اونها به عمل بیاره. All right, the final chapter, chapter 37, Elihu's last conversation. خب آخرین باب از صحبت‌های الیهو، باب 37، بخش آخر از سخنرانی‌های او. And do you see that in 37 Job is silent? و می‌بینیم که همچنان در باب 37 هم ایوب ساکت باقی مونده. So chapter 37 is Elihu's reflection on the greatness of God. باب 37 در حقیقت بازتاب عظمت خدا هست از جانب الیهو. So this is chapter 37. This is the last speech directed from Elihu to Job and to the 3 friends. خب باب 37 هستیم، آخرین صحبت‌های الیهو هست، مخاطبش ایوب و 3 دوست ایوب هست. And what's interesting here is that Job remains silent. There's no response from Job back to Elihu. چیزی که در این باب هم جالب هست اینه که همچنان ایوب ساکت باقی مونده و هیچ واکنشی به صحبت‌های الیهو نشون نمیده. And the chapter really focuses on, again, God's greatness and God's sovereignty over what he does in this world. و تم اصلی در این متن در این باب این هست که عظمت خدا دوباره مد نظر الیهو هست و حاکمیت خدا بر آنچه که انجام میده و اتفاق میفته. And again in verse 9 we have this reference back to the natural disasters that caused Job's suffering in chapters 1 and 2. در آیه 9 از باب 37 اگر که نگاه کنید میگه تندباد از حجره خود
بیرون می آید و سرما از بادهایی که به قوت می وزند. دوباره اشاره میکنه به یکی از فجایع طبیعی که باعث رنج‌های ایوب در باب‌های 1 و 2 شد. Verse 12 is pretty important. In fact, let's read verses 10 through 13. حالا از آیات 10 تا 13 رو هم میخونم. از دم خدا یخ بسته می شود و از سطح آبها منجمد می گردد. ابرها را از رطوبت آکنده می سازد و برق خود را به وسیله آنها می پراکند. به هدایت او به هر سو می گردند تا هر آنچه را که به آنها فرمان دهد بر روی تمامی جهان مسکون به عمل آورند. او این همه را سبب می گردد، خواه به جهت تعدیب، خواه برای آبیاری زمین خیش و خواه از محبت. So God is in control of all things, even when it doesn't feel like it or look like it. پس خدا همه چیز رو در کنترل خودش داره، حتی وقتایی که اینطور به نظر نمیاد یا احساس نمی کنید که او بر هر چیز حاکمه. And verse 12 is pretty important because it says, all of these things happen at the command of God. All that he commands them to do, they do. آیه 12 خیلی مهم هست که میگه هر آنچه را که با آنها فرمان دهد. پس هر اتفاقی که میفته به فرمان خدا هست که رخ میده. And so I want you to read chapter 37 together, and I want you to use 37 as kind of a warm-up, you know, for God's coming in chapter 38. من میخوام که شما اگر که با هم هستید چند نفر همراه با هم باب 37 رو دقیق مطالعه بکنید و این رو مثل یک نرمش، مثل یک گرم کردنی در نظر بگیرید قبل از این که خدا وارد صحنه میشه و با ایوب صحبت میکنه. And so this appeal, this argument that Elihu uses, God is the creator, he rules everything, is the same kind of thing that God's going to use. چون هر آنچه که الیهو اینجا اشاره میکنه به اینکه خدا قادر مطلق، خالق و در کنترل هر چیزی هست که خلق کرده، همون صحبت‌هایی خواهد بود که خدا هم وقتی وارد صحنه میشه و با ایوب صحبت میکنه همونها رو میگه. So let's turn to chapter 38 and let's hear from the last person, the person that has yet to speak. Now he is going to step on the stage and he is going to speak last. خب به باب 38 میریم و به آخرین شخص در این داستان که وارد صحنه میشه و صحبت میکنه میرسیم. کسی که تا الان سخنی نگفته ولی الان روی صحنه میاد و سخنرانی خودش رو آغاز میکنه. So let's read chapter 38 verses 1 through 7. باب 38 آیات 1 تا 7 رو میخونم. آنگاه خداوند از میان گردباد ایوب را پاسخ داده گفت: این کیست که با سخنان عاری از معرفت تدبیر مرا در حاله ابهام فرو میبرد؟ اکنون کمر خیش چون مرد ببند، از تو میپرسم و مرا پاسخ ده. آنگاه که زمین را بنیان نهادم کجا بودی؟ اگر فهم داری مرا پاسخ ده. کیست که اندازه های آن را تعیین کرد؟ اگر میدانی بگو. یا کیست که ریسمان اندازه‌گیری بر آن کشید؟ پایه هایش بر چه چیز نهاده شد؟ و کیست که سنگ زاویه آن را نهاد؟ آنگاه که ستارگان صبح با هم سرود خوانند و پسران خدا همگی فریاد شادی سر دادند. This is not the first time in the Bible that God appears in a storm. اولین باری نیست که خدا از داخل یک طوفان یا گردباد سخن میگه و ظاهر میشه. Exodus chapter 19, خروج باب 19، 1 Kings 19, اول پادشاهان باب 19، Ezekiel chapter 1. حزقیال باب 1. God appears in these storms. خدا در طوفان و گردباد ظاهر میشه. It is interesting that God would pick a tornado to come to speak to Job. جالبه که این بار که در یک طوفان خدا میخواد ظاهر بشه، گردباد رو انتخاب میکنه که بیاد و با ایوب صحبت کنه. Because this is the element, the physical element that killed his children. چون گردباد اون
چیز طبیعی و فاجعه طبیعی بود که فرزندان او رو از بین برد. It is, I think, it communicates to Job there is great distance between who you are and who I am. من فکر میکنم که این یادآور خیلی خوبی برای ایوب خواهد بود که ببین چه فاصله‌ای هست بین آنچه که تو هستی و آنچه که من هستم. And it's one of those things I wonder if Job thought, oh boy, I wish I hadn't said all of those things that I said in chapters 3 through 31. من امیدوارم این یکی از اون لحظاتی باشه که ایوب به خودش میاد و میگه کاش که اون حرفایی که در باب‌های 3 تا 31 زده بودم رو نمیزدم. Verse 2 is really the key issue for God, and it's the theme that you'll see in God's response throughout the rest of the chapters. آیه 2 حالت مرکزی و محوری داره که خدا بارها در این باب‌ها که با ایوب صحبت میکنه استفاده میکنه و اون رو تکرار میکنه. And here's the problem. و مشکل این هست. Job is complaining about God from a position of ignorance. مشکل این هست که ایوب به خدا شکایت میکنه از جایگاه یک کسی که طرد شده. Look, the Bible is clear. Complaining is a sin. کلام خدا مشخصا میگه که این شکایت، این مدل گناه است. 1 Corinthians 10:10 اول قرنتیان 10:10 is remembering back in Numbers chapter 11 when God acted in wrath against his people because they were complaining. که اون هم اشاره داره به اعداد باب 11 جایی که خدا به صورت ماورا طبیعی نسبت به مردم خودش، قوم خودش که شکایت میکردن عمل کرد. Why do you think complaining is a sin? چرا فکر میکنید شکایت کردن به خدا گناه است؟ Well, complaining is a verbal expression. It's from the heart. You know, Jesus said what comes from your heart comes out of your mouth. It's a verbal expression of faithlessness. شکایت به خدا حالت کلامی بی ایمانی هست. عیسی گفت هر آنچه که به زبون شما میاد از قلب سرچشمه میگیره. پس حالت کلامی بی ایمانی در شکایت های ما دیده میشه. And from Job's perspective, it's declaring that my perspective, my view of the world is better than God's, so I can predict a better outcome, a better result than God can. و در نتیجه شکایات ایوب صحبتش این هست که زاویه دید من، دیدگاه و فضای نگاهی که من دارم خیلی بهتر از خدا هست. من بهتر میدونم که چطور باید با این مسائل کنار اومد و اونها رو حل کرد تا دیدگاه خدا. It calls into question God's power, God's wisdom, God's trustworthiness. شکایت های او باعث شد که نسبت به اعتبار خدا، راجع به حکمت خدا و راجع به قدرت خدا زیر سوال ببره. It calls into question God's compassion. حتی شفقت خدا رو زیر سوال برد. And complaining has a terrible effect on one's soul. و شکایت تأثیر خیلی مخربی روی شخص داره، روی جان یک شخص. And so I think when God shows up in the whirlwind, it's a way to communicate, this is how I feel about your complaining. و وقتی که خدا به این شکل میاد و با ایوب صحبت میکنه، منظورش این هست که من نسبت به شکایت تو چنین احساسی دارم. So Job gets what he wants, verse 3. آیه 3 ایوب اون چرا که میخواست بالاخره به دست میاره. He wanted face to face with God. میخواست با خدا رو در رو بشه. His day with God in court. میخواست که به اون روزی برسه که با خدا به دادگاه بره. Face God and bring his charges before God. خدا رو در رو ببینه و اتهامات خودش رو به خدا وارد کنه. Well, he got his prayer. خب نتیجه و جواب دعاش رو میگیره در آیه 3. خدا میگه من اینجا. So God shows up in a tornado. پس خدا در تندباد، در گردباد ظاهر میشه. And I think that this is a way to communicate to Job
this is how I feel about your و من complaining. فکر میکنم منظور خدا این هست که به ایوب بگه من راجع به شکایت تو چنین احساسی دارم. And so when we turn for our next session, we're going to look at the conversation between God and Job. و وقتی برای جلسه بعد برمیگردیم به صحبت‌های بین خدا و ایوب نگاه خواهیم Or کرد. maybe I should say between God and Job, not Job and God. یا بهتره بگم بین خدا با ایوب، نه ایوب با خدا.